شعر از استاد لایق شیرعلی با نام فرجام یک عشق. آخر به هزار اندوه من عشق تو را کشتم، صد قافله دردم را در دشت بلا کشتم. آسودگی می جستی آسودگی بخشیدم، دل کنده ز تو چنده جان کندنی خویش دیدم. رفتی و سر شب بود تا صبح کجا خفتم، تا صبح برای تو با خویش چه ها گفتم. می کردی نظر تا صبح بر بستر سردی من، بیت دو سه انشا شد در دفتر دردی من. در روی بر روی من بنشسته بودی مأیوس، می خوردی قسم صد ره می خوردی هزار افسوس. چشمان تو اشک‌آلود چشمان حلیمی تو، سوگندی تو بشکسته سوگندی عظیمی تو. از شدت احساست دستان تو می لرزید، در راه نفس هر دم آواز تو می پیچید. آن روز چه روزی بود روزی سر سال نو، گفتیم به همدیگر سال نو و فال نو. آن روز به جرم عشق جرم تو و من بگذشت، از سال نوم یک روز با درد کهن بگذشت. آن روز به بحث رشک با وسوسه بیگه شد، تا قصه عشق ما چون موی تو کوته شد، تا قصه عشق ما چون موی تو کوته شد.